بسم الله الرحمن الرحیم. امروز لوپس را میخوانیم که درس اول چپتر سوم می باشد و میفهمیم که لوپس چی می باشد و همچنان فار لوپ را در این ویدیو ما میبینیم که فار لوپ چی می باشد و همچنان مثال آن را کار میکنیم. What is looping؟ لوپ چی می باشد؟ ما توسط لوپس میتوانیم یک بخش از کد خود را بار بار اکزیکیوت کنیم، غیر از آن که ما بار بار آن را بنویسیم و کد خود را بسیار یک لنتی و یا هم دراز بسازیم. ما می توانیم فقط با یک بار نوشتن آن توسط لوپس ما می توانیم بار بار اکزیکیوت آن را در کنسول خود ببینیم، مانند اتوماسیون که خودش بار بار تکرار شده میره، بار بار پرینت کرده می رود که ما آن را در IDE می بینیم. Why is looping important in programming؟ چرا لوپینگ در زبان سی در پروگرامینگ ضروری می باشد؟ مثلا ما اگر دیتای بزرگ داشته باشیم و ما می خواهیم که هر کدام آن را ما پرینت کنیم، پس ما نمی توانیم که برای هر کدام آن پرینت دیتا نوشته کنیم. پس آسان ترین طریقه آن می باشد که از لوپ استفاده می کنیم تا همان استراکچر پرینت را برایش بتیم و لوپ هر قدر که دیتا باشه و یا هر قدر ما خواسته باشیم با همان اندازه قیمتش را میدیم که این قدر بار باید لوپ پیش برود یا هم این قدر بار باید بر ما همان استراکچر پرینت شود. پس به همان اندازه برای ما پرینت میکنه و همچنان همراه ما ریدندنسی را کم میکند و در پروداکتیویتی ما اضافه میکند و مشکلات مغلق را برای ما به روش ساده حل میکند. فار لوپ. فار لوپ یکی از مشهورترین لوپس می باشد. یک بخشی از کد را بار بار برای ما پرینت می کند که سه بخش داشته می باشه. اینیشیالیزیشن می کنه، یک کندیشن داده می باشه و در آخر هم یا انکریمنت و یا هم دیکریمنت داشته می باشد و همچنان it provide precise control over the number of iteration. به این معنی که یک قیمت مشخص را از اول ما به این میدیم که این قدر بار باید برای ما پرینت کنی و یا هم رن شود، مانند این که ما بعداً در پروگرام خود کار میکنیم که فقط این کد از 1 الی 5 برای ما پرینت میکنه. اگر من نوشته کنم پرینت 1، پرینت 2، پرینت 3، پرینت 4، پرینت 5، بس خطها زیاد میشه. اگر ما 100 داشته باشیم پس اگر ما از پرینت استفاده کنیم باید 100 بار پرینت کنیم، ولی اگر از فار لوپ ما استفاده کنیم فقط در جای 5 ما میگیریم 100 میکنیم. برای 1000 همچنان ما 3 خط لاین میتیم ولی در کنسول بر ما همه را پرینت میکند. nested for loop. nested for loop به این معنی که ما در یک لوپ دیگه لوپ داریم که در بخش متریکس و غیره استفاده می شود از آن و یا هم ما می توانیم گفته که ما ملتی دایمنشن برای آن گفته می توانیم. میریم به IDE و چندین مثال آن را کار می کنیم. کد خود را آغاز می کنیم با هش include و standard input output و از سنیپت مین استفاده می کنیم و نوشته می کنیم. از ما می توانیم به دو طریق اینیشیالیزیشن و یا هم دکلیر کنیم در خود فار لوپ و یا هم قبلا دکلیر می کنیم یک وریبل را int مانند i یا xyz هر یک قیمتی که باشه و یا هم num نوشته می کنیم فار قوس شروع. بعد از آن ما باید مثلا هم نمبر ما از کدام عدد شروع شود، از یک شروع شود و بعد از سیمیکالان برایش مشخص میکنیم تا کجا باید برود. پس نم و یا هم نمبر کوچک و مساوی
اگر کوچک بدیم خود نمبر را، مثلا اینجا من نوشته میکنم دا، پس خود نمبر را برای ما پرینت نمی کند، دا را پرینت نمی کند. پس بیاین اول همین را ببینیم، بعدن مساویش قرار میدیم تا دا را همچنان برای ما پرینت کند. پس از ایتریشن استفاده از انکریمنت استفاده میکنیم. نمبر مثبت مثبت و در قوس نوشته میکنیم printf فقط یک دوسه برای ما پرینت شود در لاین های جداگانه. پس از %d استفاده میکنیم و یک \n همچنان نم و اختتامیه. بعد از آن کد خود را رن میکنیم بعد از کنترل S و ما دیدیم که از 1 الی 9 برای ما پرینت کرد، چون ما مساوی قرار نداده بودیم. و اگر مساوی قرار دادیم بعد از کنترل S ما دوباره کد خود را رن کردیم، میبینیم که از 1 الی چند الی 10 برای ما پرینت کرد. پس اگر ما اینجا از پرینت مثلا پرینت نوشته کنیم و 1 2 3 4 5 6 الی 10 بهتر نمی باشد. برای همین ما فار را استفاده میکنیم تا همان استراکچر کد را برایش بتیم و حد اکثر و حد اقل را برایش بتیم و همچنان انکریمنتش کنیم. ما میتونیم در بسیاری از موارد کد خود را به این ترتیب بسیار ساده بسازیم. حالا ما کد خود را نستد می سازیم، به این معنی که مثلا ما یک متریکس را 2 در 3 متریکس را نوشته می کنیم. پس بجای انت آی و جی بگیریم بجای نم، چون متریکس هم افقی می باشد و هم عمودی. و یک دیتا را ما در یک متریکس نوشته می کنم. انت مثلا متریکس نوشته کنیم و بعدن در 2 و 3. خب چون شما هنوز زیره نخواندید فقط ببینید که ما چه قسم ایتریشن میکنیم و چه قسم ما کد خود را توسط لوپس براحتی حل میکنیم. پس ما میبینیم که این در یک خط می باشد، ولی ما میخواهیم که برای ما پرینت کند در مانند یک متریکس در کنسول. مثلا اینها خو افقی بود و یا هم ما میتونیم عمودی و یا هم اینجا \n بدیم برای 3 تا بعدن برای ما افقی عمودی میده. ولی چه قسم ما میتونیم توسط فار لوپ نستد فار لوپ آن را به خود متریکس تغییر بدیم. استراکچر متریکس نوشته میکنیم خب اینجا نوشته میکنیم آی و چون آی خود را 2 میگیریم، شروع باید از 0 کند. ما 2 تا دیتا داریم، پس باید ما از چی استفاده کنیم؟ 2. ولی خود 2 را پرینت نکند، چون باز 3 دیتا میشه 0 1. حالا 2 را برای ما پرینت نکنه. اگر یک دیگه دیتا می بود بعدن برای ما 2 را پرینت میکرد، چون از 0 شروع میشود 0 1. بعد از آن ما نوشته میکنیم برای دیتای داخلی که نستد میکنیم لوپ خود را و اسم آن را جی میذاریم. جی مساوی به 0 و همچنان باید آی و یا هم جی استفاده کنیم. جی کوچک از چقدر دیتا داریم؟ 0 1 2.
دو دیتا داریم ولی ما 3 استفاده میکنیم و 3 را در آن اینکلود نمیکنیم. همچنان J++ تا ایتریت کنه بار بار. و کد خود را چی نوشته کنیم؟ برای ما چی پرینت کنه؟ پرینت %D، چون ما میخواییم متریکس را پرینت کنیم، پس نوشته میکنیم %D. بعد از کاما اسم خود متریکس را میدیم و در متریکس جاهای به جای 2 3 ما I و J را میدیم، I و همچنان J. و بعد از آن یک اختتامیه و همچنان باید ما اینجا از \n استفاده کنیم تا هر بار فقط اینجا خود 2 بار، از اگر ما بیشتر از آنم داشته باشیم باید در خطهای جداگانه مانند متریکس آن را برای ما پرینت کند. بعد از کنترل S ما کد خود را رن میکنیم و میبینیم که برای ما 1 2 3 و همچنان 4 5 6 را پرینت کرد. همچنان ما میتوانیم بعد از % یک فاصله بدیم تا فاصله میان آنها باشد و واضح تر برای ما معلوم شود. پس بعد از کنترل S دوباره ما کد خود را رن میکنیم و میبینیم 1.2.3 و در خط بعدی برای متریکس مشاهده کردن متریکس و یا هم استراکچر آن ما به همین ترتیب میتوانیم جدا سازی میشه. و 4 5 6. پس این بود nested for loop و درس امروزی ما در همین جا اختتام می‌یابد. تا بعد، خدا نگهدار.